درود شنوندگان گرامی، راغبان ادبیات، به توجه شما عزیزان، آثار مکمل یکی از شاعران حوزه ادبی عصر 19 بخارا، شمس‌الدین شاهین، تحت عنوان کلیات شمس‌الدین شاهین در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمقل بشنوید. گفتار چهارم. شناخت و بزرگداشت گذشتگان ملت یکی از عنصرهای افتخار وطنداری به شمار می رود. از این رو اقدام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در مورد رو آوردن به گذشته فرهنگ ملت در رابطه با درک مقام گذشته و امروزه تاجیکان در گسترش تمدن بشری شایسته تحسین است. دایره ادبی خطلان زمین در عصر 19 و ابتدای عصر 20 شاعران زیادی را به کمال رسانیده است. اکثر آنها در بخارا تحصیل کرده سپس به زادگاه خود برگشتند و به حیات ادبی خطلان وارد گشتند. ناصح کولابی، حاجی حسین کنگورتی، رحیمی، حاجی محمود خواجه بلجوانی، ملا رجب، میرزا قدم مجرم راغی، میزراب خان خاطری و باز بسیار دیگران از آن جمله اند. این شاعران در رشد و تکامل ادبیات این دوره حصه بی‌نظیر خویش را گذاشته با آثار گرانبهای خود در بلند بردن ذوق معنوی اهل جامعه تأثیر مثبت رسانیده اند. شمس‌الدین شاهین از ستاره‌های درخشان ادبیات فارس و تاجیک آخر عصر 19 می باشد که نام او به واسطه نام پدرش ملا امان که از دانشمندان و مدرسان مشهور بخارا بوده است با نام کولابی علاقمند است. استاد صدرالدین عینی در نمونه ادبیات تاجیک چنین فرمودند: پدر شاهین ملا امان نام کولابی است. از وطن اصلیش به نیت تحصیل علم به بخارا آمده در اینجا توطن و ازدواج کرده. شاهین در بخارا تولد یافته و کسب و کمال نموده است. دلی سریشته به دردی که در کناری من است، گرم غمی رسد از دهر غمگساری من است. دلی که گم شده هرگز نیافتم اثرش، برد صبا به خمی طره نگاری من است.
منم که در ره خوبان گذشتم از همه کار. اگر غلط نکنم کاری خوب کاری من است. بگفتمش که بخونم روایت داری. بگفت خط غباری که بر عذاری من است. به یاد کوی تو بگذشتم ز باغ و بهار، که یاد کوی تو هم باغ و هم بهاری من است. سواد شعر که کردم به یادگار رقم، بروی دهر بماند که یادگاری من است. هر آن که یافت پر و بال معنی شاهین، اگر به تارک گردون رسد شکاری من است. دلم شکسته تر از طره بتان شده است، قدم خمیده تر از گوشه کمان شده است. ز مویه طاقت من بس که بی رخی تو گداخت، تنم نیزارتر از موی آن میان شده است. غمی که بر دلم آمد ز روزگاری فراق، ز هر چی شرح توان داد بیش از آن شده است. بتی که برد دل از من به طلعتی بشری، چرا ز دیده من چون پری نهان شده است. بخواستی که تراود ز دیده خون دلم، بیا ببین که دلت هرچه خواست آن شده است. تو هر کجا که روی اشک من به دنبالت، چو سایل از پی صاحب کرم روان شده است. بهار جلوه نازی که می برد تشریف، که صحن کلبه من رشک بوستان شده است. مپرس به رخ خود حال جسم لاغر من، که همچو چشم تو بیمار و ناتوان شده است. فروغ حسن تو را ضبط و حصر نتوان کرد، که با طلیعه خورشید هم عنان شده است. و هیچ باده سبکدل نمی شود رنده، که با می لب لعل تو سرگران شده است. و روزگاری جوانی شود چو شاهین پیر، کسی که عاشق آن سرو نوجوان شده است.
که حکم تو قاطع چون نص قرآنی است، تویی که روی تو منتج چو شکلی میزانی است. بود بقای تو تا هست آسمان، اما از این دعا خجیلم زان که آسمان فانی است. فلک که قرصی مه و مهر در بغل دارد، همان ز خوان تواش زله های مهمانی است. بکن حمایت خود از رقیب دیو سرشت، ز بس دهان تو انگشتر سلیمانی است. ز تیغ ابروی او زخم اگر خورم بر دل، شکایت نکنم سرنوشت پیشانی است. چه مایه غیر خطا بهر عفو عرضه دهم، که نزد خواجه همان عذر بنده نادانی است. دراز دستی زلف نگار را نازم، نصیب من چو سر زلف او پریشانی است. هزار نامه نوشتیم کز طراوت اشک، همین که خار شکستیم چشم قربانی است. حریف طبع رسای تو کس نشد شاهین، ز بس یگانه آفاق در سخندانی است. لعل لب تو غیرت یاقوت احمر است، عکس رخ تو نسخه خورشید انور است. تشبیه با کدام حلاوت توان نمود، نوش لب تو را که به از شهد و شکر است. یاقوت را به لعل تو نسبت نمی رسد، هرچند این مقابله عرفاً مکرر است. آن جوهری است خواسته از کان و انسجام، کانی کجا به جوهری جانی برابر است. هر دل که از کمند علایق کناره جست، در چین گیسوی چو کمندت مسخر است. دیدن توان شمایل جان بالمعاینه، از جسم نازکی تو که روحی مصور است. ای محتسب به شیشه مزن زور حیدری، آهسته تر که آن نه سریع امر انتر است. خطت همی دمیده بر اطراف عارضت، زان سان که بر حواشی کافور عنبر است. خواهی بدیده خواه به دل می کنی گذار،
جای تو هر کجا که نهی پای بر سر است. شاهین مرا به چاکری خویشتن نخواست، شاهنشهی که خاک درش تاج قیصر است. دلم به چنبری زلفت اگرچه افتاد است، ولی خوش است از آن طایری که آزاد است. زکاتی حسن به عشاق خسته باید داد، تو را که حسنی نکو دولتی خدا داد است. چگونه دل کنم از وصلتی صنم که دلم به فرقتی تو حزین و به وصل تو شاد است. چیسان به باغ روم بی تو کز نظاره گل گره ز خاطر من بی رخی تو نگشاد است. مرنج ای گل نورسته از تظلم من، که کاری بلبلی بیچاره داد و فریاد است. جهان که جلوه کند در نظر چو ساحتی باغ، چو عهد لاله رخان سخت سست بنیاد است. گذشت عمر و نکردی وفا به وعده خویش، مگر به وعده تو روزی حشر میعاد است. لطیفه است رخت منتخب ز دفتر حسن، نهاده بر سر آن نرگسی تو چون ساد است. ز سیر باغ به وصل تو فارغم، زیرا که عارض تو گل و قامت تو شمشاد است. لبت به باده پرستی همی کند تکلیف، دلی مرا که به زهد و صلاح معتاد است. ز کلبه دل شاهین خرابتر جا نیست، ولی خیال تو چون پا نهاد آباد است. مدام طبع من از وجه یار ناچاق است، که صبح و شام رفیقی رقیب ایغاق است. به عشق اگر ندهد تن دلم به زلف سپار، علاجی کودکی مکتب گریز فلاق است. میان درد و غم عشق تو نظیر دلم، همان به معرکه کوبکاری اولاق است.
بجفت و طاق نشد روشنم که از چی سبب. نگاری من به جفا جفت و در وفا طاق است. چنان دلیر به کفرم به باب فتوی می، که در جواب مسائل امام قشلاق است. ز بعد باده تلخ از برای حلقاسا، بجای قندی کناریسکیم قون قاق است. به هیچ وجه ملایم نمی توان کردن دل تو را که به سختی مثال قیراق است. نگاری من ز رقیبان مکن توقع پول، که هرچی با تو رسد زین جماعه شلتاق است. اگرچه هست به ظاهر بت من آلفته، ولی به دادن آغوش سخت قلتاق است. به هم زبانی شاهین کی می کند دعوا، که این حریفی سخندان زیاده طلاق است. دلم شکسته و تن خسته و جگر خون است. بیا ببین که مرا بی تو زندگی چون است. غم دلم به قیاس و حساب ناید راست، که از حساب برون و از قیاس بیرون است. به جام خواب ز می مست خفته است نگار، دلا بکوش که امشب شبی شبیخون است. مرا به وعده تو جای اعتماد نماند، که کار و بار تو پیوسته مکر و افسون است. تو رفتی از برم ای سروناز از پی تو، ز هر حدیقه چشمم روانه جیحون است. بریش های دلم بحر ناله پردازی، غمت چو زخمه مطرب به تار قانون است. بلو به میکده از زرق خرقه پاک بشوی، که لای زیر خون باده به ز صابون است. دلم به ساغر می میل می کند دایم، مگر به نرگس مخمور یار مفتون است. کند به شعر تو شاهین عقیده کامل، کسی که مخلص اشعاری طبع موزون است.
شکرهای تو گردم، قربانی لبی لالی شکرهای تو گردم، مفتون خطی گالی پیرای تو گردم، مفتون خطی گالی پیرای تو گردم، لمی گزی شخ ندانم که چی گویی، از نازکی طرزی اداهای تو گردم، از نازکی طرزی اداهای تو گردم. جان نظری سراپای تو گفتم به شبی وست، رخصت بده اکنون ز سراپای تو گردم، جان نظری سراپای تو گفتم به شبی وست، رخصت بده اکنون ز سراپای تو گردم، رخصت بده اکنون ز سراپای تو گردم. گفتی که به شاهین زندم درد براها، کی می زند از درد براهای تو گردم، گفتی که به شاهین زندم درد براها، کی می زند از درد و بلاهای تو گردم، قربانی لبی لالی شکرهای تو گردم، مفتونی خطی غالی پیرای تو گردم، مفتونی خطی غالی پیرای تو گردم. شنوندگان ارجمند، شما گفتار چهارم را از روی کلیات شمس‌الدین شاهین در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمقل شنیدید. کارگردان گفتار شیرعلی نغزلی، صدابردار کریم طالبوف. تا برنامه‌های دیگر روح بالیده، خاطری جمع و تندرستی تمنا می‌کنیم.